سلام دوستان، به یک داستان ترسناک دیگه از کانال خوش اومدی. داستان امشبمون در مورد خانواده ای است که گرفتار جن شدن و مجبورن بدون اینکه حضور جن رو تو خونشون علنی کنن زندگی کنن. خب دوستان، اگر علاقمند به شنیدن این داستان ترسناک واقعی هستید، تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. فقط قبل از شروع داستان، اگر تازه به کانال ما اومدین، همین الان دکمه سابسکرایب رو بزنید و مطمئن شید زنگوله کناریش رو هم فعال کرده باشید تا به محض آپلود داستان جدید مطلع بشید. ممنون. سلام، اسم من سیامکه و اهل یکی از روستاهای شهر عراق هستم. این داستانی که میخوام براتون تعریف کنم کاملا واقعیه و حدود 18 سال قبل برامون پیش اومد و تا حالا هم ادامه داره. داستان رو از اینجا براتون تعریف میکنم. خونه ما دو طبقه بود. در طبقه اول سالن و پذیرایی قرار داشت به علاوه آشپزخونه، و طبقه بالا هم دو تا اتاق خواب و توالت و حموم. یه روز بعد از ظهر بود و من داخل اتاقم مشغول درس خوندن بودم که یک دفعه با صدای پدرم که میگفت بیا پایین برای صرف شام از جام پریدم. خیلی سریع کتابامو جمع جور کردم و شروع کردم از پله ها پایین رفتن. تقریبا 7-8 پله رو رفته بودم که دیدم پدرم پایین پله ها با یه چهره ناراحت و مضطرب ایستاده و داره به من نگاه میکنه. وقتی به پدرم رسیدم دستشو به منظور اینکه صبر کن بلند کرد. دقیقا همونجا بود که احساس بدی سراغم اومد و یه جورایی متوجه شدم مشکلی پیش اومده. آخه تا حالا پدرم رو اینجوری ندیده بودم. پدرم با همون چهره مضطرب و با صدای لرزان به هم گفت چیزی که بهت میگم رو به گوشت بسپر و اصلا حتی برای یک لحظه هم فراموشش نکن. و بعد ادامه داد تو از این به بعد تا یه مدت نامعلومی کسی رو تو خونه خواهی دید، ولی تو فقط و فقط به اعضای خونه مثل من، مادرت و خواهرت تمرکز کن و تا جایی که میتونی به اون چیز توجهی نکن. همینو که گفت یه لحظه خندم گرفت، چون اون زمان سنم کم بود و یه جورایی حرفاشو شوخی برداشت کردم. با این حال پدرم به حرفاش ادامه داد و قبل از اینکه من حرفی بزنم گفت اون چیزایی رو برای جلب توجه تو زمزمه میکنه و هر کاری میکنه تا توجه تو به خودش جلب کنه. میدونم و مطمئنم که سخت نادیده بگیریش، ولی پسرم تو هیچ وقت نباید باهاش حرف بزنی و این رو بدون اگر بتونی وانمود کنی اون وجود نداره، اون اینجا رو ترک میکنه. و بعد پدرم ازم پرسید این کارو میکنی؟ سوالات زیادی ذهنم رو مشغول کرده بود، ولی با این حال جواب دادم باشه. بعد پدرم گفت وقت شامه، بیا بریم پایین. همینطور که پشت سر پدرم روی پله ها در حال رفتن به پایین بودم، پدرم خیلی یواش گفت چیزی که در موردش بهت گفتم اونو قوی تر کرده، ولی این تنها رای بود که داشتم، چون نمیخواستم به صورت اتفاقی باهاش روبرو بشی. به هم اعتماد کن و حالا تمرکز کن. خلاصه من دنبال پدرم رفتم طبقه پایین و فقط تو طول مسیر به اون نگاه می کردم. وقتی رسیدیم طبقه پایین هوا خیلی سرد بود. انگار دمای هوا به شدت پایین اومده بود و یه بوی بدی همه جا رو گرفته بود. دقیقا مثل بوی گربه‌ای که مدت‌ها پیش تو دیوار خونم رو مرده بود و تا مدتی بوی بدی تو خونه می اومد.
من و پدرم بعد رسیدن به آشپزخونه همزمان پشت میز نشستیم و خواهرم هم از قبل صندلی روبروی من نشسته بود و داشت به بشقاب خالی که جلوش بود نگاه میکرد و مادرم هم در حال درآوردن غذا از فر بود و خیلی راحت میشد نشونه هایی از گریه و ترس رو دور چشماش دید. منم طبق حرفای پدرم سعی کردم روی خانواده تمرکز کنم که یک دفعه از گوشه چشمم یه چیزی با پوست توسی و موی مشکی رو گوشه آشپزخونه دیدم که ایستاده. جو آشپزخونه خیلی سنگین بود و هیچ خنده یا گرمی مثل همیشه تو آشپزخونه دیده نمی‌شد. در همین آن متوجه خواهرم شدم که زیر میز آروم زد به پام و گفت تو همونو می‌بینی؟ من خیلی آروم سرمو به نشونه ی تایید تکون دادم که یک دفعه پدرم به صورت تهدید کننده گفت ساکت شید. بعد اخطار پدرم متوجه صدای پای نمناک اون زن که نزدیک می شد شدم و براحتی می تونستم بوی وحشتناکش رو حس کنم. اون آروم اومد سمت میز و درست پشت خواهرم ایستاد و بعد نزدیک خواهرم شد و دستای خشک و لاغرش رو گذاشت روی شونش. خواهرم از ترس زیاد خمیده شده بود و به من نگاه می کرد. منم که هیچ کاری ازم بر نمی اومد و از طرفی هم نمی خواستم حضور اون زن رو به روی خودم بیارم. سرم رو خیلی آروم انداختم پایین. مادرم بنده خدا هم خودشو مجبور می کرد طوری رفتار کنه که انگار همه چیز رو به راهه و شامو آماده می کرد. زیر میز می دیدم که پدرم دست خواهرم رو سفت گرفته که یه موقع دیوونه نشه. خواهرم مجبور شد اون دستای لاغر و زشت و کل بعد از اون روی شونش تحمل کنه و کل اون تایم هم یک زمزمه غیر قابل درک از اون زن آشپزخونه رو پر کرده بود. ما ماها اینطوری زندگی کردیم و سعی می کردیم وانمود کنیم اتفاقی نیفتاده. در طول این دوران جهنمی والدینم هیچ مهمونی رو دعوت نمی کردن و نمی زاشتن خونه دوستامون بریم. یه وقتایی راجب اون وقت زیاد نزدیک نبود تو گوشه هم زمزمه می کردیم. پدرم بارها ازمون خواست راجبش به هیچ کس چیزی نگیم. اینطوری می تونستیم این زن رو از خودمون جدا نگه داریم. آره دوستان، ما بعد این مدت به این نتیجه رسیدیم که اون برای بقیه قابل دیدن نیست تا زمانی که از وجودش خبر نداشته باشن. چند سال گذشت تا ما بالاخره متوجه شدیم پدرمون آورده به خونمون. از پدرم بارها سوال کردیم که چرا این کارو کرده تا بالاخره یه روز داستان رو برامون تعریف کرد و گفت چند سال قبل به طور خیلی اتفاقی خونه خواهرش میره و بعد چند ساعتی متوجه رفتار مشکوک خواهرش میشه و با کلی کلنجار خواهرش رو مجبور به گفتن داستان میکنه و دقیقاً همونجا بوده که اون زن بعد متوجه شدن پدرم از حضورش به پدرم میچسبه و بعد به خونه ما میاد. خلاصه ما به هیچ کس راجبش نمی گفتیم و این سخت‌ترین بخش زندگی ما بود. اون وقتی خونه رو ترک می کردیم با همون بود یا وقتی تو ماشین بودیم. ما به هیچ عنوان نمی تونستیم ازش جدا بشیم و هر کجا که می رفتیم حداقل چند ساعتی با همون بود و بعد می رفت سراغ نفر بعدی از خانواده. مادرم بیچاره بیشتر از همه گرفتار این موضوع بود و بهش سخت میگذشت، چون وقتی ما به مدرسه و پدرم به سر کار میرفت مادرم با اون زن شیطانی خونه تنها میموند. بالاخره اون شب نفرین شده فرا رسید. اون شب هوا برفی بود و ما در حال شام خوردن بودیم. مادرم خیلی زود شامشو خورد و رفت که بخوابه، ولی وقتی به اتاقش رسید اون زن رو در حالی که روی تخت پدر و مادرم نشسته بود رو دید و متاسفانه دیگه نتونست این وضعیت رو تحمل کنه.
من شنیدم مادرم داد زد: لطفاً خانوادم رو تنها بذار، دست از سر ما بردار. وقتی پدرم صدای مادرم رو شنید از ترس مثل مرده ها سفید شد و دوید که جلوشو بگیره، ولی متاسفانه این آخرین باری بود که مادرم رو میدیدمش. اون زن هنوز اونجا بود، ولی مادرم برای همیشه ناپدید شد و جاش استخری از خون روی فرش سفید تنها چیزی بود که باقی مونده بود. بعد این ماجرا اون شیطان هفته‌ها تو گوشم زمزمه میکرد و میگفت من میذارم دوباره مادرتو ببینی. ازم بگو چی کار کنم؟ بسر جون فقط ازم بگو. با این حال من هیچ وقت این کارو نکردم، چون میدونستم عاقبتش چیه. دوستان، دلیل اینکه دارم این داستانو براتون میگم اینه که ازتون میخوام راجبش فکر کنید و بدونید چی به ما گذشت. خلاصه به چه علت نمیدونم، اما اون شیطان یک دفعه ناپدید شد، ولی امروز صبح بعد 18 سال دوباره دیدمش. من نمیخوام زنمو از دست بدم و بچه‌هامو تو خطر بندازم. میخوام تصور کنید اون تو خونه شماست، اینجوری شاید ما رو تنها بذاره. حالا شما بخشی از این ماجرا هستید و یک روز اون میاد به خونه شما. شما هیچ وقت نباید بهش توجه کنید، این تنها راهیه که دارید. من واقعا ازتون معذرت میخوام که این اتفاق برای تو هم خواهد افتاد.